جزیره بابا نفرات زیاد دور جزیره بابا چپیه چه قیمته؟ نه با نیستش
گفتم به پیرانا چنده؟ همه؟ شما کار نمیدونم بریم اولین مغازه ما بینم رسیدش دست دختر خانم
علی چی؟ خدا این چیه؟ نه برای خدا لعنی تو فهم. لغت سازش می‌کنه. نگاه یا خدا یه ماشین خدا عزیز. Bom.